همچین دارم پاچه همچین دارم پاچه یه بار ببینه بابا نه بابا چرا؟ Valla gelirsən al ha, ben tərəfə. 2 saat onda orada. Kirin zədəsi var idi yaxın. خردالی چهارراه دریو بندر یعنی چی من بتونی من می‌خواستم باشه داریم میریم اونجا نه
الان میدونم از باشه چرا میشه روز افشی برداری توی من خرید خانه با جان بازی بردار Koyuyorum. همونجا ارزیابی کن 8 تومن میگیره کنم بافتوری ندارید نمیشه نه